کشاورزی یکی از مهمترین ارکان زندگی بشر است. با توجه به رشد جمعیت، تغییرات اقلیمی و کمبود منابع طبیعی، روش‌های سنتی کشاورزی پاسخگوی نیازهای آینده نخواهد بود. راه حل کشاورزی هوشمند است که با استفاده از ابزارهای هوشمند می‌توان به عملکردی بهینه در زمین‌های کشاورزی و گلخانه‌ها رسید و پروسه تولید غذا را کارآمدتر و با مصرف منابع کمتر کشاورزی انجام داد. در این نوع کشاورزی از کاشت بذر در سینی نشا تا قرارگیری گیاهان در مزرعه و گلخانه تمام فرآیندها به طور هوشمند انجام خواهد شد. برای این کار سنسورهایی در سطح خاک و نزدیکی گیاهان قرار داده می شود که کشاورز می تواند به طور لحظه‌ای تمام پارامترهای مؤثر بر رشد و حفظ سلامت گیاه خود را بررسی کند. به طور مثال در نقاطی که کمبود عناصر غذایی توسط حسگرهای خاک و گیاه تشخیص داده شده به میزان مناسب و دقیق کوددهی کند، یا با استفاده از ربات‌ها با اسکن خاک علف‌های هرز را تشخیص و آنها را نابود کنند، یا با پهپادهای مجهز به سنسور حرکتی و فروسرخ هر گونه آفت را چه روز و چه شب شناسایی، تعقیب و معدوم کنند. همچنین سیستم‌های آبیاری هوشمند نیز می‌توانند با استفاده از سنسورهای رطوبت‌سنج خاک و دمای محیط آبیاری را به صورت کاملاً دقیق انجام دهند که به کشاورزان این امکان را داده که حتی از راه دور نیز بتوانند سیستم آبیاری را مدیریت کنند که باعث کاهش مصرف آب و حفظ سلامتی و شادابی گیاهان می شود. در آینده نزدیک کشاورزی هوشمند نقشی بسیار بیشتر در حفظ و ارتقای سطح زندگی روزمره ما خواهد داشت. با پیشرفت‌هایی که همین امروز در زمینه هوش مصنوعی و ربات‌های خودکار به دست آمده، سیستم‌های کشاورزی نیز قادر خواهند بود تا دقیق‌تر و سریع‌تر از قبل عمل کنند. از پیشبینی شرایط آب و هوایی گرفته تا مصرف بهینه آب و کود، تشخیص سلامت گیاه، مدیریت آفات و بیماری‌ها و برداشت محصول، این فناوری‌ها می‌توانند کشاورزی را به سوی آینده‌ای پایدار با غذای کافی برای همه هدایت کنند. کشاورزی هوشمند، آینده‌ای پایدار برای زمین و بشر.